آشپزخانه بیدار، برنامه آشپزی همراه با خانم بیدار بین. گفتن و فرستادن عرض ادب خدمت شما شنونده های رادیسین جهانی، امیدوارم که از خواب بیدارتون بتونم بکنم. دیگه بسه، خواب بعد از ظهر کافی است. یک فنجان چای برای خودتون آماده کنید. البته میدونید که این شبکه پل ارتباطی ما ایرانیان هممون در جهان با هم دیگر است و دوست دارم که در خدمت شما هستم، ولی در این برنامه امیر عزیزم با من همکاری میکنن، از ایشان سپاسگزارم. و تا شما یک نوشیدنی گرمی برای خودتون آماده بکنید که سر حال بیایید، سر کیف باشیم که بتوانید روی خط بیایید با هم دیگر این برنامه رو به اشتراک اجرا کنیم، که شماره تلفن 03-67-0-60 خواهد بود. یک ترانه گوش میکنیم و برمیگردیم. آمد بهار جانها، شاخ تر به رقصا، چون یوسف اندر آمد مصر و شکر به رقصا. ای شاه عشق پرور، مانند شیر مادر، ای شیر جوش در راه و جان پدر به رقصا. آمد بهار جانها، ای شاخ تر به رقصا، ای شاخ تر به رقصا، ای شاخ تر به رقصا، جان پدر به رقصا، جان پدر به رقصا. اسبا و سر بریدی، دیپا و سر به رقصا، ای خوش کمر به رقصا. داران در چرخ او چو باران، آنجا قباچه باشد، ای خوش کمر به رقصا. در دست جام باده، آمد با تن پیاده، گر نیستی تو ماده، زان شاه نر به رقصا. آمد بهار جانها، ای شاخ تر به رقصا، ای شاخ تر به رقصا، ای شاخ تر به رقصا، جان پدر به رقصا، جان پدر به رقصا. اسبا و سر بریدی، دیپا و سر به رقصا، ای خوش کمر به رقصا. ای شاخ تر به رقصا، جان پدر به رقصا، جان پدر به رقصا. اسبا و سر بریدی، دیپا و سر به رقصا، ای خوش کمر. Thank you.
به این زودی؟ من نمیدونم اگه اینا موفق شدن الان برای خودشون قهوهشون آماده کنن. خب عزیزان، دوست دارم که روی خط بیایید. امشب شب یلداست، یعنی روز تولد و یا زاد روز میباشه به این اسم. روی خط تشریف بیارید، از شب یلدا برامون تعریف کنید. کسانی که یادشونه، من چیزی به خاطر ندارم جز این که همیشه روانشون شاد، پدر مادرم میگفتن چله است. خب چلش که چله، من دیگه چیزی دیگه از این به خاطر ندارم جز این که میشستیم و میوه ها رو میخوردیم و آجیل میخوردیم. گاه گاهی هم با ایلانوت در همون زمان میافتاد. اما واژه یلدا از دوره ساسانیانه و هرچه در انبارمون در ایران میوه و تنقلات و آجیل و اینها هست، همه رو به روی میز میذارن، تا صبح هم دور هم میشینن و به خوشبش گفتن و شادی و خاطرات تعریف کردن. و گاهی هم این خطش نمیکشه، ببخشید، گاهی هم از کتاب دیوان حافظ و یا شاهنامه میخونن برای همدیگه تعریف میکنن، و اگر اینکه گاهی هم از دیوان حافظ فال میگیرن و بعضی ها هم از گردو. کسی زنگ زد، خب خواهش میکنم زنگ به این تلفن نزنید، تلفن همراه من این ساعت برنامه میباشد. و گاهی هم از گردو که بسته است همینطور فال میگیرن که ببینن این گردو پره یا اینکه این گردو خالیه. اگر اینکه گردو پره به نیت دیگه میگیرن، اگر خالیه به نیتی دیگه میگیرن. من اینو نمیدونستم، امروز در اینترنت اینو خوندم. ولی بعضی اوقات هم مسیحیان این شب یلدا رو که مطابق تقریبا میفته با شب که تولد مسیح میباشه، به اونو هم تبریک میگم. شب چله یکی از اولین روز دیماه، یکمین روز دیماه تا دهم ماه بهمن که اینو جشن میگیرن و اونو چله بزرگ میگن. ولی بعد از ماه بهمنم تا دهم اسفند که به انجام میرسه اونو بهش چله کوچیک میگن. و اینه که ما ایرانی ها هممون دوره هم جمع میشیم، سفره میندازیم، خوش میگذرونیم. جوان عزیزی که خواهش کرده بود دستور نان شباتی رو بدم چشم، سعی میکنم امروز پسرم برای شما خواهم گفت، برای اینکه هرچند که در وبسایت گذاشتم ولی خودشو ترجیح میدید که از طریق رادیو صدای منو بشنوید. دوستتون دارم، مرسی با این همه لطف و محبتی که نسبت به این شبکه و نسبت به خود من دارید. امیدوارم که روزی بتوانم شما را ببینم و در کنارم در استودیو با من باشید. از آن برای ورود به وبسایت من www.elvida.co.il، پست الکترونی من که تشکر میکنم از کسانی که برای من ایمیل میفرستن، به خصوص آنهایی که از ایران میفرستن، vida1strudelbezekind.net. تلفن همراه همطور که الان کسی که زنگ زد حتما میدونم که شما در دسترستون هست، با این وجود 054-4-68-3438، البته بعد از اجرای برنامه. در امتداد آدرس یوتیوب شفایی و یا ویدیوی آنم خدمتون خواهم داد. الان میخوام دستور یک نوع مرغی که در تابه وک درست کردم و عکس اونو در فیسبوک گذاشتم براتون، دستور اینو خواهم داد. بفرمایید بنویسید. ما نیاز به تابه وک داریم. تابه وک مثل یک ساجه که در اینجا هر کجا بخواید خریداری کنید میتونید
مثل یک تابه گردیه که همطور دیواره هاش گرده و بلنده، درست مثل ساج میمونه. 4 تا 5 قطعه مرغ از هر قسمت مرغی که نیاز دارید، دوست دارید، 100 عدد سیب زمینی پوست شده و حلقه بریده شده. خواهش میکنم دقت کنید که چی من اینجا براتون توضیح میدم، در ذهنتون همینطور اینو مجسم کنید، خواهید دید که چیز خیلی قشنگی. پس برمیگردم دوباره از اول. 4 قطعه مرغ، 100 عدد سیب زمینی پوست شده و حلقه بریده شده، 100 عدد هویج حلقه بریده شده، 1 عدد پیاز حلقه بریده شده، 1 کلم متوسط نیاز داریم، 1/2 پیاز تره فرنگی که اونم حلقه بریده شده، 3 حب سیر خورد نمی کنیم، 2 عدد کدو حلقه بریده شده، 1 قاشق ربع انار، 2 قاشق سس چیلی، 0.5 لیوان دانه انار، 1 لیوان آب، نمک، فلفل، زعفران و یا زردچوبه اگر زعفران در دسترس ندارید، روغن زیتون، پاپریکا به مقدار کافی. تمام این ادویه ها رو با روغن و اون روپا و سوسی درست میکنیم، در کاسه که بزرگ باشه میریزیم. همه این مواد رو با هم، یعنی مرغ و سبزیجات رو با مرغ در این سس میریزیم، با هم مخلوط میکنیم که این مواد از سس برخوردار بشه، آغشته در این بشه. در تابه وک سیب زمینی ها را اطراف دیوارش و در ته وک میچینیم، یعنی اینو که میخوام وقتی وارونه میکنید، این سیب زمینی ها اطراف دیواره وک باشه. نیمی از کلمو، نه همشو، به صورت حلقه‌ای میبریم، یعنی از بالا اون قسمتی که سفته رو جدا میکنیم و کلمو نصفشو حلقه حلقه میبریم. در ماهی تابه قطعات مرغ که با ادویه و روغن و اینها بوده، 1 قاشق یا 2 قاشق روغن در ماهی تابه اضافه میکنیم، مرغ سرخ میکنیم با همین ادویه‌ای که خودش داره، اون آبی که در بالا 1 لیوان بود و اضافه میکنیم، سرپوش میگذاریم، با حرارت کم برای نیم ساعت این مرغ رو میپزیم که تقریبا نیمه پخته باشه. سپس مرغ رو به روی سیب زمینی ها که اطراف وک و در ته وک بوده میچینیم، به روی مرغ ما بقیه مواد رو میریزیم، یعنی کلم و هویج و پیاز و تره فرنگی و کدو و اینا رو میریزیم. سس مرغی که در ماهی تابه‌ای که نیمه پخته بود و بروش میریزیم، در تنور 160 درجه برای مدت 1 ساعت اینو نگه میداریم. ولی اگر اینکه نتوانستید این کارو بکنید، میتونید که همونطور در خود وکم بپزید و با گذاشتن سرپوش برای مدت 1 ساعت و یا تا هنگامی که آبش تبخیر پیدا بکنه نگه می‌داریم. ولی هنگام سرو کردن 1 بشقاب بزرگی به روی دهنه وک می‌گذاریم و وک رو به روی بشقاب برمیگردونیم که به شکل یک تقریبا کاسه در بیاد که سیب زمینی داره اطرافش و به روش تمام این سبزیجات ها. خب این از این. حالا یک ترانه گوش کنیم، بعد من دستور نان شب با تو خواهم داد.
میگم دهاتیم، اهل همین نزدیکیم، همسایه روشنیم، هم خونه تاریکیم. ساده بگم ساده بگم، بوی علف میده تنم، هنوز همون دهاتیم، با همه شهری شدنم، با همه شهری شدنم. چشمه ندیدم برای من بشه بیام از اون
خب به هم برگشتیم. چقدرم قشنگ بود این ترانه، واقعا من لذت بردم از این. خب زندگی دهاتی و خیلی چیز قشنگی و خوبه. میدونی که چقدر خوبه، لطف داره اون زندگی ها، بی قل و قش، بدون حیله و کارهایی که نباید بشه. اوکی عزیزان، من منتظر کسانی هستم که از شب یلدا خاطراتی داره برای ما هم تعریف کنید، که ما هم از این خاطرات شما شرکت کنیم، در اشتراک باشیم، خوشحال میشیم که چیزی بدونیم. نان شب شبات، مواد لازم. پسر جوانم عزیزم بفرما گوش کن، 550 گرم آرد نان یا آرد گلوتین، 325 گرم آب، 6 گرم موادی که خمیر رو بهتر میکنه، 8 گرم خمیر مایع خشک یا 24 گرم از این خمیرای نان که مکعبی میباشد. اینجا من نمیدونم در ایران یا سایر جاها چگونه است. 20 گرم شکر، 10 گرم نمک، 30 گرم روغن، 3 قاشق دانه کنجید برای پاشیدن به روی نان. این نانو امتحان شده، در فیسبوکم، در وبسایتم هم گذاشتم، خود این جوان عزیزم درست کرده و در فیسبوکم گذاشتن و خواستن که شما هم درست کنید. همه این موادو به غیر از نمک با هم در ماشین مخلوط کنیم، میریزیم، یا میتوانید همطور با هر دستگاهی که در منزل دارید با هم مخلوطش کنید. 4 دقیقه با درجه خیلی کم میزنیم، سپس 5 دقیقه با درجه متوسط نمک رو اضافه میکنیم، 2 دقیقه دیگر بعدش با دست اینو مالش میدیم. اگه خمیر ما کمی سفت است، 2 تا 3 قاشق آب اضافه میکنیم و باز اینو ورز میدیم. روی خمیر رو میپوشونیم برای 1 ربع ساعت. سپس این نانو به هر فرمی که دوست داریم فرمش میدیم. در سینی که با کمی از هم اینها فاصله داشته باشه میچینیم. برای مدت 15 دقیقه دیگر استراحت میدیم. به روی خمیر دانه های کنجید میپاشیم. در فری که قبلا گرم شده در درجه 180 برای مدت 35 تا 40 دقیقه میپزیم. ولی بهتر است که 1 کاسه آبی در سطح پایین فر قرار میدیم تا روی نان بهتر و خوشمزه تر بشه و خشک نشه. از آن این بود دستور نان شباتی. ولی اگر شما ها درست کردید، به طریق خلا درست کنید که خیلی قشنگ تر خواهد بود. یک وقتی هم امید خدا، اگه فراموش نکنم، دستور نان شیرمال رو خواهم داد. میدونید چی؟ بیایید برنامه بذاریم برای هفته آینده، دستور نان شیرمال، هر کسی که بلده روی خط بیاد. ولی امروز وقت داریم هنوز برای شب یلدا. خواهش میکنم روی خط بیایید و برنامه ای بدید. حالا دستور یک سس خوشمزه برای پاستا که واقعا خوشمزه است، اهل بیت همه خوششون اومد. چی شد؟ مواد لازم: نصف تره فرنگی قسمت سفیدش، 1 عدد فلفل رشته بریده شده، 2 عدد گوجه فرنگی رشته بریده شده، 3 عدد پیازچی که قطعه شده، 150 گرم جوانه های تازه نواتیم، 1 عدد کدوی سبز، 2 عدد هویج حلقه بریده شده، 3 شاخه کرفس خورد شده، البته می توانید از برگاش هم استفاده کنید، برگ های جوانش، 2 حب سیر له شده، 1 قاشق سس تریاکی و 0.5 لیوان دانه انار، 2 قاشق سس چیلی، روغن، نمک، فلفل، زردچوبه، پاپریکا به مقدار کافی. تره فرنگی ها رو به قطعات حلقه‌ای می‌بریم،
با سیر در یک دیگی که دیواره کوتاه داره سرخ میکنیم، هویج رو اضافه میکنیم، به هم میزنیم، فلفل و کدو رو اضافه میکنیم، به هم میزنیم، کرفس رو همینطور. بعد سپس ما بقیه مواد و سس ها رو ادویه میریزیم، سرپوش میذاریم، با حرارت ملایم برای 10 دقیقه به روی آتش نگه میداریم. این یک سس خیلی خوشمزه برای پاستا میباشد. یک ترانه گوش میکنیم، شاید کسی روی خط آمد برامون از شب یلدا تعریف کرد. Thank you.
تمام شد. خب عزیزان، برای ورود و رجوع به برنامه‌های یوتیوب شفایی و یا ویدیویی به آدرس vidalevim به زبان انگلیسی رجوع کنید. و در اینجا جا داره که از آقای باقر کتابدار، مدیر کل برنامه وبسایت نویسندگان ایرانی در جهان تشکر کنم، برای اینکه یوتیوب ویدیویی منو و یا شفاهی را اعلام کردن در بین وبسایت خودشون. از ایشان نهایت سپاس رو دارم که اینقدر زحمات برای ایرانیان و فرهنگ ما میکشن. تشکر از شما آقای باقر کتابدار. خب الان میخوام درباره یک غذای شبات، البته کسانی که یهودی نیستن، میخوام براتون بگم که غذای شباتی ما روز شبات که بعضی ها دست به آتش نمیزنن، از شب شنبه اینو روز جمعه ساعت 4 بعد از ظهر به روی پلاتا یا یک دستگاهی که میذارن خوراک و تا حدی حتی هم میپزه، اینو روی اون دستگاه میذارن و روشو میپوشونن و برای فردا نهارشون روز شنبه نهار این غذا آماده است. حالا خوراک شباتی: 1 کیلو گوشت ماهیچه، 500 گرم گوشت گردن، 2 عدد پیاز خرد شده، 4-5 عدد سیب زمینی، 1 بته سیر، 2 عدد خرما، 3 عدد آلو بلغانی یا آلو زرد، 4 قاشق روغن، 0.5 لیوان لوبیای سفید، 1/2 عدد تخم مرغی که آب پز شده، نمک، فلفل، پاپریکا، زردچوبه به مقدار کافی. البته اینو میدونید که تخم مرغ ها رو قبل از اینی که آب پز بکنید باید با صابون یا بشورید و یا اینکه با یک دستمالی چیزی که تر باشه یا صابونی باشه تمیزش کنید. لوبیا رو همونطور 3-4 ساعت قبل از پختن خیس میکنیم، 4-5 دقیقه بعدن میجوشونیم، آب کش میکنیم، میشوییم، آن وقت قابل استفاده میباشن. اگر میخواییم سیب زمینی ها رو حتی با پوست بپزیم باید با صابون شسته بشه. در دیگ نرستا گوشت رو 1 دور میجوشونیم، بعد از اینکه قطعه قطعه کردیم آبش رو دور میریزیم، گوشت و دیگ رو میشوییم و الان موقع اجرای پختنش میباشه. الان در دیگ پیاز رو کمی سرخ میکنیم، گوشت رو بهش اضافه میکنیم، با هم تفت میدیم، ادویه میزنیم، همه این مواد رو در دیگ میریزیم، سیر رو در وسط دیگ قرار میدیم. اگر میخواهید که تخم مرغ ها رو به روی توی دیگ بگذارید و اگر نه، یک کمی دیگه الان براتون شرح خواهم داد که چیکار کنید. مقدار آبی که در دیگ میریزیم باید بیشتر از پوشاندن گوشت باشه، برای اینکه لوبیا آب میبره، احتیاج به آب زیاد داره. سر دیگو یا با فویل میپوشونیم و یا سرپوششو میذاریم. اگر میخواید در فر 150 درجه تا صبح میذاریم که خوب بپزه. البته اول به روی گاز جوش میاریم، سپس در فر میگذاریم. و یا اگه نمیخواید میتونید به روی پلاتا این کارو بکنید. می توانیم ادویه هایی هم هستش که برای خوراک شباتیه، می توانید از سوپرها آماده شو خریداری کنید. و درباره تخم مرغ ها رو من خودم در کیسه نایلون آشپزی ساکیوت کوکیز می زارم، آب و دارچین، نمک و فلفل و روغن می ریزم، سرشو می بندم و در دیگ می زارم. اینه که تخم مرغ ها هیچ تماسی با خوراک نداره، ولی یک چیز اینجا که هست، بهتره که نیمه شب یه سری به این خوراکتون بزنید. ما الان 20 دقیقه وقت داریم،
چیزی که بود اینجا میخواستم براتون بخونم، خیلی خوشم اومد از دکتر اوزین ویرلا که نوشته اگر نمیخواید مریض بشید و به اشکال برخورد نکنید، همیشه احساساتتون رو بیرون بریزید. اگه عصبانی هستید، اگه ناراحتید، درون خودتون نگه ندارید، ناراحتتون میکنه، آزارتون میده. اینها همگی این کارها شما رو مبتلا به التهاب میده، زخم میده، پشت درد که گاهی به قسمت پایین پشت و یا ستون فقرات میرسه. به مرور زمان میتوانید حتی شما رو به استرس یا خدای نکرده خدا نکنه به بیماری سرطان بیاره. پس بنابراین احتیاج به یک شخص مورد اعتماد، اطمینان دارید که ناراحتیاتون رو با اون در میان بذارید یا به مشورت برید تا بتوانید با اطمینان کامل اسرارتون و عقیدتون و اشتباهاتون رو با اون شخص در میان بذارید. اگرم نمیتونید این کار بکنید، بهتره که بنویسید، پاره کنید، دور بریزید. اگر نزدیک دریا زندگی میکنید، به طرف دریا برید، لب اون آب دریا بیشینید، خودتون به خودتون تعریف کنید. و اینها چیزهاییست که میتونه شما را از ناراحتی بیرون بیاره و درمان این ناراحتیاتون باشه. صحبت کردن با کسی خیلی به شما کمک میکنه. کسانی که تصمیم قطعی در کارهاشون ندارن و دودل هستن و رنج میبرن، مبادا اشتباه کنن و این دودلی ها، بی تصمیمی ها همه باعث سردرگم شما از دست دادن رشته کارتون میشه. این سردرگمی ها باعث ناراحتی و فکر کردن زیاد، ترس، تصمیم گرفتن میشه. گاهی هم باید گذشت داشته باشید و گاهی هم حتی یک ضرری رو باید قبول کنید. کسانی که همیشه در استراب هستن و نمیدونن تصمیم بگیرن و قربانی بیماری های معده، اعصاب، ناراحتی های پوستی میشن. آدم های منفی چاره ناراحتی خودشونو پیدا نمی کنن، درد سراشون بزرگتر نشون میدن، در این صورتی که ترجیح به ایراد گرفتن، غیبت کردن از دیگران دارن، زار زدن و منفی بودن میکنن و شکست خودشونو به گردن کسی میندازن، کسی دیگر رو مقصر میدونن، در صورتی که شکست هر کسی در مرحله اول به خود اون مربوط میباشه، به خاطری که نشسته فکر بکنه چه چیز باعث شکست اون شده، چرا راه درست رو نرفته، چرا از دیگران، از تجربه دیگران یک سوالی نکرده، مشورتی نکرده. من میشناسم کسانی که حتی به کسی که در حین شکست بود بهش رو آوردن و گفتن آقا راهی که داری میری اشتباهه، گوش نکرد و آخر شکست خورد و اون وقت اون شکست رو به گردن گناهش و به گردن کسانی دیگر انداخت و خیال کرد که خودش هیچ مقصر نیست. پس در هر مشکلی که دارید، در وهله اول، مرحله اول با دوستانتون، اگه دخترایی دارید که میتوانید بهش ایمان اطمینان داشته باشید، عروسای گلتون، به اونها رجوع کنید، درد دلتون رو بیرون بریزید و حتی اگه گریه هم شده بکنید تا آزاد بشید، هیچ اشکالی نداره. خب عزیزان، الان من دستور یک رولت خمیر فیلو با سبزیجات رو میدم که من فکر میکنم این آخرین دستور باشه. مواد لازم: 500 گرم خمیر فیلو، نصف کلم رشته بریده شده، 2 عدد پیاز رشته بریده شده، 1 شاخه کرفس ریز خرد شده، 1 لیوان برگ های کرفس که اونم خرد شده، 0.5 لیوان گوجه کوهی که همون شیزیفیم بار
به زبان عبری بهش میگن قرمز رنگه و در زبان فارسی خودمون مانند زغالخته میباشه. یک عدد سیب درختی پوسکنده شده و خلال شده، 100 گرم کره. اگر نمیخواهید از کره استفاده بکنید میتوانید از روغن استفاده کنید، کاغذ روغنی و یک برس برای آشپزخونه که روغن رو بروی این خمیر فیلو بمالید. نمک، فلفل، زعفران و روغن برای سرخ کردن سبزیجات. طرز تهیه: پیاز رو با کمی روغن سرخ میکنیم، کلم رشته بریده شده بالا رو اضافه میکنیم، سرخ میکنیم با هم، ادامه میدیم، کمی که نرم شد کرفس رو اضافه میکنیم، کمی تفت میدیم، خلال سیب رو اضافه میکنیم با هم تفت میدیم، برک های کرفس رو، البته اینا باید روی آتش ملایم باشه، متوسط باشه، و از روی آتش بر میداریم. پس از خنک شدن اون گوجه کوهی و یا شیزیفه بار و یا زغالخته که قرمز رنگ می باشه اضافه می کنیم، ادویه می زنیم. اگه از کره استفاده می کنید حلش می کنیم، ذوب می کنیم، و اگر نه از روغن استفاده می کنید ورقه های فیلو رو به روی کاغذ روغنی باز می کنیم، با برس روغن مالی می کنیم و از این مخلوطی به روی فیلو میذاریم، مانند رولت اونو میپیچیم. در سینی فر به روی کاغذ روغنی میگذاریم، از روی اون کاغذ روغنی بر میداریم، روی کاغذ روغنی تازه میذاریم که در سینی فر گذاشتیم و با برس روشو روغن مالی میکنیم. در فر 200 درجه که قبلا گرم کردیم برای مدت 15 دقیقه میگذاریم. به محضی که خارج کردیم از فر، باز به روی رولت یک کمی روغن میمالیم. این دستور این رولت بود. عزیزان، یک ترانه گوش میکنیم، برمیگردیم. یه دیواره، یه دیواره که یه عمر آزگاره، اون ورش همیشه بمبست، این ورش هیچی نداره. یه طرف همه سیاه و یه طرف همه سفیدیم، این طرف ریشه نداریم، اون طرف ریشه بریدیم. اگه از دیوار خونه چشممون جدا نمیشد، یه درخت پیر انجیر همه چیز ما نمیشد. بس که زندگی نکردیم، وحشت از مردن نداریم، ساعت رو جلو کشیدن، وقت غم خوردن نداریم. برای اون یه وجب خاک همه دنیامونو دادیم، ما برای بوی گندم خیلی چیزامونو دادیم. هیچکی یادمون نداره خنده همو ببینی، این فقط درد وطن نیست، ما تو غربتم همینی، این ور و اون ور دیوار، درد ما هنوز همونه. آی شقایق
ما جماعت دردمون از خودمونه، تو همه خاطره همون حق دشمن مرده باده، حتی راه دشمنی رو هیچکی یادمون نداده. یه دیواره یه دیواره که یه عمر آزگاره، اون ورش همیشه بن‌بست، این ورش هیچی نداره. از عذاب این قبیله هممون از هم بریدیم، حس هم خونی نداریم چون قبیلمونو دیدیم. ما که تو زمزمه هامون هی به داد هم رسیدیم، یکی یادمون بیاره کی به داد هم رسیدیم. تو هجوم این همه حرف هر جوابی یه سقوطه، تو بگو هر چی که میخوای، من که سنگرم سکوت. بله، ترانه بود از خواننده داریوش از اتحاد همدردی، ولی کو امیدوارم که در اینجا شما هم با این شبکه همدردی و همدلی کنید تا ما هم بتوانیم برنامه های بهتری برای شما اجرا کنیم. تکراری این برنامه امشب ساعت 10 شب به وقت اسرائیل و روز یکشنبه ساعت 10 صبح خواهد بود. از برنامه های بعدی دنبال کنید که این پل ارتباطی که بتوانیم به راحتی شماها را دلشاد و خندان ببینیم و شاد کنیم. کامپینی خواهیم داشت، خودتون رو برای حمایت از این کامپین آماده کنید تا بتوانیم زیر سایه شما دوستان با هم باشیم، برنامه های خوب براتون اجرا کنیم. هدفمون دوستی، مهر، محبت، عشق به یک دیگر یکی از اوامر الهیه. پس بیایید به این امر الهی دنیا و اجتماع زیبا و بهتری بسازیم و اونو برای نسل آیندهمون به جا بگذاریم. در اتاق فرمان از آقای امیرشای عزیزم، ولی فراموش نکنید هفته آینده کسی که روی خط بیاد و دستور نان شیرمان بده، کتابی تقدیمش خواهم کرد. از شماها اینجا خدافظی میکنم تا هفته آینده همین ساعت همین روز. به خدا یکتا شما را می سپارم. خدا نگهدار. آشپزخانه بیدار، برنامه آشپزی همراه با خانم بیدار بین.